درود و مهر بر شما. چند تا از بینندگان درخواست کردن که یک پاوری تعمیر کنیم که تک آیسی باشه. من از یکی از دوستان خودم این پاور رو گرفتم. چندین پاور داشت که یه دونش تک آیسی بود. حالا مشکلی که این پاور داره چیه؟ این پاور روشن نمیشه. وقتی به برق میزنیم یک صدای تیک کوچیک میده که البته فکر نکنم تو ویدیو شنیده بشه. خب میخوایم این پاور رو بررسی کنیم و ببینیم که چجوری باید اون رو تعمیر کنیم. من دیگه مراحل باز کردن قاب رو قرار ندادم. یه سیمم در اینجا لحیم کردم. قابش رو بهتون نشون بدم. این قاب پاور هست. این پاور رو چندان ارزشی ندارن و صرفاً برای آموزش من دارم این کار رو انجام میدم. خب ما میدونیم در هر پاور کامپیوتر دو بخش داریم. یک بخش استندبای داریم و یک بخش اصلی یا هم بخش اینورتر که خروجی ها رو بر ما تولید میکنه. نارنجی 3 و 3، قرمز 5، زرد 12. چند تا سیم دیگه هم هست. یه سیم سبز اینجاست که بهش میگیم PS آن، باید 5 ولت بده. یه سیم خاکستری اینجاست، پاور گوده که خیلی مهمه، اینم باید 5 ولت بده. و یک سیم بنفش. سیم بنفش هم 5 ولته. یه سیم قهوه‌ای هم غالباً هست برای تثبیت ولتاژ 3.3. تو بیشتر پاورها ما دو تا آیسی داریم. یک آیسی برای تولید پالس، آیسی بعدی به عنوان سوپروایزر یا ناظر برد. ولی در این مدار ما یه تک آیسی داریم. بیشتر اوقات وقتی شما یک آیسی دارید ولتاژ کاری همون 5 ولت. ولی یه سوالی پیش میاد. پس چرا دوباره بخش استندبای 2 تا ولتاژ داره؟ یکی که 5 ولت رو داره برای سیم بنفش. ولی یک ولتاژ دیگه هم همیشه هست. این ولتاژ دوم برای ترانس پالسه. 2 تا ترانزیستوری که پالس رو از این دریافت میکنن باید اون رو تقویت کنن. پس این ولتاژ دوم برای اونا هست. خب طبق معمول اولین کاری که باید انجام بدیم لامپ تست رو قرار بدیم. بعد از اون میایم ترانزیستورهای اصلی قدرت رو با تست بوق اولین مرحله تست میکنیم که ببینیم اتصال هست یا نه. طبق معمول باید فیوز هم چک کنیم. من مطمئنم شما کارهای اولیه رو بلدید ولی یه دور اینو با هم تست کنیم. مولتیمتر رو تست بوقه. ورودی ولتاژ رو تست میگیرم. یا کنید صدای بوق نداره. حالا میام فیوز رو میگیرم. بس سالمه فیوز. بعد که سلامت فیوز رو چک کردیم باید بیایم ترانزیستورهای اصلی قدرت. فعلا رو تست بوق. برد خیلی کثیف بود. تمیزش کردم ولی خب بیشتر از این دیگه تمیز نمیشد. 3 تا ترانزیستور هست. احتمالاً باید یکی ماسفت باشه. یه ماسفت برای 5 ولت استندبای اینجاست. میتونه ترانزیستور باشه یا ماسفت که یک ترانزیستور کوچیک دیگه هم باید کنارش باشه. این دوتا با هم شروع به نوسان میکنن همراه سلفی که تو این هست. یعنی اگه این سلف وجود نداشته باشه این دوتا نوسان ندارن. 2 تا دیگه اینجا هست. این دوتا مربوط به اینورترن. همین ترانس بزرگ. وسطی هم که ترانس پالس دیگه. خب پس این 3 تا رو میخوام چک کنم. رو تست بوقم اتصالی نداره. نمیگم سالمه. میگم اتصال نیست. اینم همینطور. اینم همینطور. پس این بخش سالمه. بازم منظور من از سالم بودن اینه که فعلا اتصال اینجا نمیبینیم. حالا میتونیم دیودها رو هم چک کنیم. ولی چون این بخش اتصال نداشت میشه گفت که الان اگه من دستگاه رو به برق بزنم احتمالاً بخش استندبای راه اندازی میشه. چون بیشتر خرابی ها مربوط به سوختن ترانزیستور استندبای که دیگه مدار راه اندازی نمیشه. خب من این سیما رو از قبل لحیم کردم. اول مدار رو به برق بزنم به کمک لامپ تست. اولین کار تست ولتاژ های استندبای. اگه ولتاژ استندبای رو داشته باشیم دیگه نیاز نیست که حالا بیایم ولتاژ خازن ها رو هم چک کنیم یا دیودها رو چک کنیم. یعنی دستگاه تا این مسیر به خوبی کار کرده، ترانس استندبای راه اندازی شده و ولتاژ خروجی رو داره به ما میده. خب بریم دستگاه رو به برق بزنیم. برای اینکه بتونم خروجی و ولتاژ گیری کنم همیشه من پراپ مشکی رو به سیم مشکی خروجی متصل میکنم. یعنی یه دستم آزاد میشه. میذارم به این حالت بمونه. پس فقط کافیه با یک پراپ شروع به ولتاژ گیری کنم. مولتیمتر تو حالت دیسیه.
خب دستگاه رو به کمک لامپ تست دارم به برق میزنم. یه صدای تیک کوچیک اومد که احتمالاً تو ویدیو شنیده نشد. خب این دیود استندبای 5 ولت داریم. یه دیود دیگه در اینجاست 12 ولت. خب این ولتاژ برای چی بود؟ برای راه اندازی ترانزیستورهای اصلی قدرت. بس 5 ولت استندبای احتمالاً برای آیسی میره، یعنی نیاز نیست که این 12 ولت کاهش پیدا کنه. همین 5 ولت رو برای سوپروایزر هم میذارم. بس این دوتا ولتاژ رو داریم. خب چرا دستگاه راه اندازی نمیشه؟ PS آن رو باید اندازه بگیرم. همون سیم سبز هستش که وقتی به مشکی میخوره مدار راه اندازی میشه. حالا پاور گود رو میگیرم، سیم خاکستری. نکنید پاور گود نداریم. حالا این ولتاژ رو بگیرم. خب از اینجا نمیشه گرفت. اینو بگیرم. 3.3 هم نداریم. سیم قهوه‌ای. خب پس متوجه شدیم که مدار ولتاژ استندبای رو داره ولی پاور گود تولید نشده، یعنی بخش خروجی داره ولتاژ نمیده. ما میدونیم که پاور گود از 5 ولت استندبای، 5 ولت خروجی و 5 ولتی که خود آی سی داره تولید میشه. حالا این آی سی چیه؟ من اول دستگاه رو قطع کنم. خب آی سی که تو این مدار به کار رفته EST7502B هست. نوشته Power Supply PWM with Supervisor، یعنی هم پالس تولید میکنه هم وظیفه نظارت رو داره. به خاطر همین یک آی سی استفاده شده. خب ببینیم چیا رو باید بررسی کنیم. پایه 1 2 3 نوشته 3.3 5 ولت 12، یعنی این برای سنس جریان 3 تا ولتاژ اصلی. پروتکشن رو پایه 4، گراند پایه 5، RT برای فرکانس رو پایه 6، C1 C2 در واقع اینا خروجی های پالس هستن. ریموت خیلی مهمه. اگر ولتاژ داشته باشه مدار خاموش. مثل کنترل ریموت تلویزیون یا هر وسیله‌ای. کنترل آی سی با این پایه ریموت. سافت استارت هم که مشخص. پاور گود پایه 11، همون سیم خاکستری. این دتکشن VCC پایه 13، گفتیم 5 ولت میگیره. در پایه 14 ما آوتپوت رو داریم، همون خروجی مدار جبران ساز. این پایه منفیشه و اینی که نوشته ولتاژ ادجاست پایه مثبتشه. چیزی شبیه ارور آمپلیفایر تو آی سی TL 494. پس اینجا ما چی رو باید چک کنیم؟ اول باید ببینیم پایه ریموت ولتاژ داره یا نه. اگر این پایه ولتاژ داشته باشه آی سی خاموشه. یه بار دیگه دستگاه روشن کنم این ولتاژ رو بگیریم. خب دستگاه رو روشن کردم. اولین چیزی که میگیرم پایه 13 VCC. شانزده پایه است. 16 15 14 و این 13. 5 ولت رو داریم. بس ولتاژ به آی سی رسیده. حالا پایه ریموت که این پایه گفتیم مهمه. اینجاست. بله 5 ولت داره. پس اگه این ولتاژ وجود داشته باشه دستگاه خاموشه. به همین دلیله که دستگاه کار نمیکنه. حالا من سیم سبز رو به مشکی میزنم ببینم ولتاژها ظاهر میشن یا نه. الان خروجی یه بار بگیرم. قرمز 0، زردم 0، نارنجی این هم 0. اگه اینا ولتاژ داشتن ما رو پایه 1 و 2 3 ولتاژ داشتیم. خب سیم سبز به مشکی. همونجا گذاشتم بمونه. حالا ولتاژ ها رو میگیرم. هیچ ولتاژی نداریم. حالا دوباره میرم ریموت رو میگیرم. خب ولتاژ از بین رفت. یعنی الان آی سی فعال شده ولی دوباره یک خطایی وجود داره. پای 12 رو نگاه کنید. دتکشن 9 10 11 12 2 صدم داریم. خب حالا میام پای 4. 1 2 3 4.
1/10 ولت داریم. خب این داره نشون میده که آیسی فعال شده، ولی یک خطایی سبب توقف آیسی شده. یعنی آیسی به عنوان سوپروایزر دستور توقف رو داده. خب چه چیزی باعثش شده؟ هر عاملی که هست از این دیودها به بعده. میتونه خازن باشه، میتونه دیودهای کوچیک باشه، دیودهای بزرگ باشه. چجوری تست کنیم؟ اول دستگاه رو خاموش کنم. خب طبق معمول خازن‌ها رو با تخلیه کنیم. خیلی کم ولتاژ توشونه. نشون میده که خازن‌ها فرسوده شدن. نمیتونن ولتاژ رو به خوبی نگه دارن. اگر نتونن ولتاژ رو نگه دارن، پاور گود مقدارش بالا میره. حالا برای اینکه تشخیص بدیم ایراد کجا هست، باید اول این دیودها رو چک کنیم، بعد دیودهای اصلی. چون تو بخش خروجی فقط همین 3 تا خازن و 3 تا دیود و 3 تا هم دیود اینجاست. پس خطا باید تو همین مرحله باشه. چون آیسی داره کار میکنه، ریموت فعال شد، یعنی ترانزیستورهای فیدبک سالمن، ترانزیستورهای پالس هم سالمن. چون اگه اینا سوخته بودن ما این ولتاژ رو در اینجا رو پایه 7 و 8 نداشتیم. پس من اول میخوام این دیودها رو چک کنم. یه راهش اینه که بیام مستقیما از همینجا چک کنم. یکی میتونم سیم‌های خروجی رو بگیرم. اول این دیودهای کوچیک، برعکس اول، خب این دیود سالمه. 2 تا دیود این زیر هست، اینا رو دارم میگیرم. این دیودم سالمه. دیود بعدی، خب این دیودم سالمه. این دیودهای 3 تایی. حالا دیودهای خروجی میتونیم از اینجا بگیریم، میتونیم از زیر بردم بگیریم. اینا دیودهای شاتکی هستند، مقدارشون خیلی کمه. سر مشترک دیودها رو پایه وسطه. گفتیم 3 تا دیود هست دیگه. 1 2 3. خب از اینجا شروع میکنم. درسته؟ درسته. مقدار اینا خیلی کمه. دوباره پایه وسط. 86 88. خب دقت بفرمایید، 3000 اینجا یک خطا وجود داره. بله، به احتمال زیاد همین دیود مشکل داره. بس دستگاه میخواست راه اندازی بشه، ولی خطای این دیود سبب میشد که دستگاه پروتکت کنه و این نشونه خوبیه. نشون میده که ترانزیستورهای پروتکت یا ترانزیستورهای فیدبک هم سالمن. خب حالا این دیود رو تعویض میکنم، ببینیم اصلا دستگاه راه اندازی میشه یا نه. خب امیدوارم شمارش دیده بشه. چیزی که من دارم میخونم نوشته 20 CT، 20 آمپر. خب دیود خارج کردیم. ولتمتر رو تست اوم. اول میخوام جای قرارگیری دیود رو تست کنم. پای وسط و کنار. خب همچنان خطا رو داریم. بس دیود خراب نیست. رو خط 12 دچار مشکلیم. یه مقاومت اینجاست. من حدود 470 یا 80 میلی میخونم. پس این نباید خراب بشه. چون اگر مقاومت خراب بشه مقدارش کمتر نمیشه، بیشتر میشه. پس ایراد از این مقاومت نیست.
3 تا دیود بود که اینا رو گرفتیم و 2 تا خازن. ظاهر خازن ها که خراب نیست، اینا نمیتونن این مقدار کم رو نشون بدن. ایرادی که ما داریم از اینجا این دیودها خازن مقاومت و این سیم هاست. دیودها سالم بود، خازن هم حدس میزنم سالمن، مقاومت که اصلا شک ندارم. یه برد رو تمیز کنیم. شاید اتصالی چیزی در اینجاست که فعلا دیده نمیشه. این لاین 12 همون سیم زرد که خروجی دیود از اینجا میاد این مسیر، از این مسیر میخوره اینجا به کمک سلف. میبرم رو تست بوق. خب همچنان خطا هست. دیگه الان باید خطا رو روی این سیم ها پیدا کنیم. سیم زرد. خب اینجا که مشکلی نیست. اینجا مشکل نیست. میتونم سیم های زرد رو جدا کنم ببینم خطا هست یا نه. اول پین ها رو نگاه کنیم. خب فکر کنم ایراد اینجاست. نگاه کنید، به این دقت نکرده بودیم. اینا کاملا مشخص. بله به احتمال خیلی زیاد نشتی از همینجاست. سیم زرد ذوب شده و به احتمال زیاد به سیم مشکی چسبیده. خب این خطه. این دیگه خرابه، یعنی از این دیگه نمیشه استفاده کرد. اگر من اینو قطع کنم، چون به هر حال این با تعویض بشه. اینو برای این اتصال میدم که این یکی راه بیفته. پس در اینجا دیگه قطع شد. خط 12 درست شد. پس به احتمال خیلی زیاد اصلا این دستگاه ایراد نداشت. مشکل روی این اتصال بود در اینجا. خب من دیودو باید دوباره جا بزنم. خب برای که وقتی ویدیو گرفته نشه من دیودو جا میزنم و دوباره برمیگردم. خب دیودو سر جاش قرار دادم. هنوز پایه هاشو لحیم نکردم. یه تست اولیه میگیرم برای اینکه ببینم دیود به بدن اتصال داره یا نه. روی بدنه دیود اتصالی نیست. در اینجا باید این پد آیه قرار بگیره. خمیر سیلیکون هم باید زده بشه، ولی هیچ کدوم از اینا ندارن و به احتمال زیاد این پاور دیگه روی کامپیوتر قرار نمیگیره. اینو من فقط برای تست دارم درست میکنم. پس یه خمیر سیلیکون نزدم. خب الان یه تست بگیریم. تست دیود. فرقی نمیکنه شما پراپ قرمز رو سر وسط بذارید یا پراپ مشکی، چون از طریق سلف دیودها با هم در ارتباطن. من پراپ قرمز رو میذارم. درسته؟ اینم درسته. اینا مقادیرشون کمتره. خب بس دیگه اتصالی وجود نداره. تست بوق هم بریم. این پر شدن خازنه که بوق میزنه. خب حالا دستگاه رو تست کنیم.
اگه دستگاه راه اندازی شد، من ولتاژ آیسی رو کامل براتون خواهم گفت. به کمک لامپ تست میخوام دستگاه رو به برق بزنم. خب دستگاه راه اندازی شد. پس مشکل فقط سر اتصال بود. چرا این اتفاق افتاده بود؟ دقت بفرمایید، اینجا خراب شده. احتمالا دستگاهی که این کانکتور بهش متصل بود خراب بود. اتصال کرده، سوخته و اینجا رو اتصال داده. پس یه تجربه خوب اینه که ما اول اینا رو نگاه کنیم که من یادم رفته بود. خب دستگاه راه اندازی شد. حالا میخوام این آیسی رو با ولتاژهاش کاملا برای شما شرح بدم. خب من جهت پاور رو تغییر دادم تا بتونم به راحتی ولتاژ گیری کنم. اول یه دور دیگه آیسی رو ببینیم. آیسی که ما داریم EST7502B هست. در این آیسی ما 16 تا پین داریم. پین شماره 1، 2 و 3 مربوط به سنس ولتاژن. وقتی پاور راه اندازی میشه، سیم نارنجی 3.3، سیم قرمز 5 و سیم زرد 12 ولت. بس خروجی ها میان در اینجا، یعنی آیسی خودش ولتاژی تولید نمیکنه. به کمک تقسیم مقاومتی ولتاژ های خاصی با تو اینجا قرار بگیره. بس پین 1 سنس 3.3 ولته که سعی میکنم عملا رو آیسی براتون اندازه گیری کنم. با توجه به طراحی و اینکه طراح چه تصمیمی گرفته باشه، میتونه کمی ولتاژ ها بالا پایین باشه. حالا ولتاژ پایه 2 این همون 5 ولت رو میگیره. 5 ولتی که از سیم قرمز داره میاد. ولتاژ پایه 3 که مربوط به سنس 12 ولت یا سیم زرده و تفاوت بین ولتاژ 5 و ولتاژ 12 روی این پین ها حدود نیم ولته، با تقسیم مقاومتی ایجاد میشه. PT همون پروتکشن هست، بین 6 دهم تا 3 ولت، هم حالت آور ولتیج پروتکشن هست. خب پین 5 هم که گراند یا زمینه، RT به کمک مقاومت تعیین میشه. این برای تولید فرکانس هست. اینجا ما نمیتونیم مرجع خاصی رو بگیم، چون طراح تصمیم میگیره که دستگاه با چه فرکانسی کار کنه. تو بیشتر موارد میان یک مقاومت 100 کیلو میذارن، مثلا فرکانس 75 کیلوهرتز. حالا پین 7 و 8. تو این نوع از مدارات ما رو پین 7 و 8 هیچ ولتاژی نداریم. در اینجا نوشته اوپن درین. این یعنی چی؟ ماسفت هایی که تو آیسی هستن فقط مسئول قطع و وصلن، یعنی به گراند متصل میشن. پس ما اینجا هیچ ولتاژی نداریم. چرا ما اینجا ولتاژ دیده بودیم؟ چون به احتمال زیاد از درایور یا مقاومت پول آپ در اینجا ولتاژ افتاده. حالا اگر مثلا پایه 7 یا 8 فرقی نمیکنه، هر دوتا یکسانن، به گراند متصل بشه، همون بخش ولتاژی رو که باید دریافت کنه، مثلا درایور 0 ولت میشه. پایه مخالفش ولتاژ داره، بس در اینجا میشه خاموش، این میشه روشن. حالا برعکس بشه، این میشه خاموش، این میشه روشن. بس در اینجا به نوبت قطع و وصل به گراند هستش. خب این چه مزیتی داره؟ چند تا مزیت داره. اول اینکه میتونه آیسی با ولتاژهای مختلف راه اندازی بشه. دلیلی نداره که مثلا شما با 12 ولت، 5 ولت، 8 ولت، چون قرار این 0 ولتش کنه. خب این باعث ایمنی بیشتر هم میشه دیگه، چون دست طراح بازه. نکته بعدی، تو پاورهای کامپیوتر اصلا قرار نیست آیسی مستقیما ترانزیستور یا ماسفت رو روشن کنه. قرار درایور رو راه اندازی کنه. من قبلا اینا رو زیاد شرح دادم. تو فهرست پخش پاور شما میتونید اینا رو ببینید. بس درایور نیم پولی که در اینجا هست، ما ابتدا خروجی این رو میدیم به 2 تا ترانزیستور تقویت. این ترانزیستورهای تقویت هستن که ترانزیستورهای اصلی رو روشن میکنن. پس در اینجا ما ولتاژ بالا نیاز نداریم. طراح میتونه در اینجا یک ولتاژ 2.5 یا 5 ولت استفاده کنه. پای ریموت یا پای روشن شدن یا همون PS آن که اگه ولتاژ داشته باشه یعنی دستگاه خاموشه، 0 ولت بشه یعنی روشن میشه. پای 10 سافت استارته، یک ولتاژی میگیره بین 0 تا 3 ولت، به تدریج بالا میره. اینم پاور گوده که گفتیم هر چقدر مقدار این عدد پایین تر باشه روی تستر دیده میشه، یعنی پاور بهتر جواب داده. یه پای دتکشن هم در اینجا هست که برای تشخیص استارته. اینو باید موقعی کار اندازه بگیریم. VCC در این آیسی 5 ولته. اگه بالای 5.5 تا 6 برسه آیسی میسوزه.
حالا اگه ولتاژ بیاد پایینتر، مثلا 4.2 4.3 آیسی رستارت میشه. این رستارت شدن سبب نوسان تو خروجی میشه. خب این سه تا پایه هم که مربوط به فیدبک دیگه. خودش نوشته آوتپوت 14. این خروجی فیدبکه بین 1 تا 4 ولت. ورودی منفی نوشته اوپن، اینجا رو نگاه کنید نگاتیو، همون منفی اینورتینگ. این ولتاژش میتونه بین 2.4 تا 2.6 باشه. بازم بستگی به طراحی داره. حالا تنظیم اینجا کجاست؟ در اینجا ولتاژ ادجاست بین 1 تا 3 ولت. تمام این بخش‌ها با تقسیم مقاومتی غالبا ایجاد میشن و اونم بستگی به طراح داره. خب تمام این مواردی که گفتم به صورت تئوری بود. حالا دستگاه رو روشن کنیم ببینیم عملاً چه ولتاژهایی داریم. خب مولتیمتر رو حالت دیسیه. پراپ مشکی رو من وصل میکنم به پین مشکی یا سیم مشکی. میذارم دائما تو این وضعیت باش. ما داریم بخش سرد رو اندازه گیری میکنیم. این بخش گرم مدار، این بخش سرد که توسط این ترانس ها ایزوله شده. پس من میتونم از این سیم مشکی برای این بخش استفاده کنم. ولی نباید بیام این بخش رو اندازه گیری کنم. چون سبب اتصال میشه. حتی امکان داره مولتیمتر هم آسیب ببینه. خب دستگاه روشن کنم. سر خطدار آیسی اینجاست. یعنی پایه 1 میشه اینجا سمت چپ. ببخشید من لرزش دست دارم و امکان داره کمی بد بتونم اندازه گیری کنم. شما رو مولتیمتر اینو ببینید. خب بریم پایه 1. 3 ولت. پایه 2. 5.2. پایه 3. 4. ولتاژهایی که من گفته بودم اینجا تفاوت داشت. دلیلش اینه که طراح با تقسیم مقاومتی این ولتاژها رو تولید میکنه. حالا بریم ولتاژ پایه 4. 311 میلی ولت. پایه 4 هم پروتکشن بود. پایه 5 گراند آرتی فرکانس. نگاه کنید وقتی لمس کردم خطا ایجاد شد، یعنی فرکانس تغییر کرد. حالا پایه 7 و 8 همون مربوط به پالس ها. 2.1 2.1 یعنی اینا به سرعت در حال قطع و وصل شدن هستن. پایه ریموت که اگه ولتاژ داشته باشه مدار خاموشه. سافت استارت. پایه 10. پایه 11 پاور گود 5 ولت رو داره. پایه 12 دتکشن 4.2. پایه 15 این VCCه. این ولتاژ اگه بالا برسه نزدیک 6 ولت آیسی تون خواهد سوخت. خب 3 تا پایه فیدبک داریم. این خروجی فیدبک همون مدار جبران سازم میشه بهش گفت. این پایه 14 آوتپوته. به صدای مدار دقت کنید. وقتی انتخابش کردم فرکانس تغییر کرده. دقت بفرمایید. این پایه 15 هست. این هم پایه 16 ادجاست 2.14. خب همونطور که مشاهده کردید ولتاژهایی که اول گفتم با ولتاژهایی که الان گرفتیم تفاوت داشت. دلیلش طراحی هست. طراح تصمیم میگیره که چه ولتاژهایی در اینجا قرار بگیره. ولی آیا دستش کاملا بازه؟ نه. با توجه به دیتا شیت آیسی ولی میتونه مقادیر رو کم و زیاد کنه. غالبا در این مداراتی که ارزان هستن با تقسیم مقاومتی این ولتاژها ایجاد میشن و سوختن این مقاومت ها میتونه ولتاژها رو به هم بریزه و آیسی دچار مشکل بشه. اولین چیزی که در آیسی با چک کنید ولتاژ VCC شه. تا ولتاژ بهش نرسه آیسی اصلا راه اندازی نمیشه. خب این مدار چیزی دیگه ای نداشت جز مدارات ارزان قیمته. تو بخش خروجی تا جایی که تونستن قطعات رو خارج کردن. فقط چیزایی که لازمه تا پاور راه بیفته وجود داره. حتی تو بخش ورودی سلف وجود نداره. پس این پاور به احتمال زیاد تولید نویز هم میکنه. یعنی وقتی به برق ساختمان وصل بشه احتمالاً در دستگاه‌های مجاور شما نویز رو خواهید داشت. خب حالا یه فرکانس بگیریم.
حالا پایه 7 و 8 که همون خروجی های پالس هستن. گیره سوسماری رو به منفی متصل کردم. گیره سوسماری اسیلوسکوپ. پایه 8 رو میگیرم. حدوداً 93 کیلوهرتز. شکل موج مربعی هم شما بالا میبینید به رنگ زرد. حالا پایه 7 هم بگیرم. این هم شکل موجش رو دارید میبینید. این فرکانس چجوری تولید میشه؟ به کمک پای RT و مقاومتی که تو مسیر هست. اگه بیاد داشته باشید تو آیسی مثل TL494 پایه CT و RT رو داریم. اینجا هم دقیقا همون قانون هست. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. ممنون میشم اگر از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و عضو کانال بشید. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.